This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 56. 1. سن آقای طاهری چقدر است؟ سن آقای طاهری 56 سال است. 2. شغل پسر دوم او چیست؟ پسر دوم او مهندس برق است. 3. آقای طاهری چند نوه دارد؟ او 2 نوه دارد. 4. شغل پدر آقای طاهری چه بود؟ پدر آقای طاهری کفاش بود. 5. آقای طاهری در کدام شهر متولد شد؟ آقای طاهری در شهر ساری به دنیا آمد. 6. آقای طاهری باسواد است یا بیسواد؟ آقای طاهری باسواد است چون دیپلم متوسطه دارد. 7. بعد از سربازی آقای طاهری چه کار کرد؟ بعد از سربازی یک کارگاه نجاری درست کرد. 8. آقای طاهری چطور آدمی است؟ پرکار است یا تنبل؟ آقای طاهری آدمی پرکار است. 9. در کارخانه طاهری چند کارگر کار می کنند؟ در کارخانه او 120 نفر کارگر کار می کنند. 10. آقای طاهری چه پیامی برای جوانها فرستاد؟ خدا را نباید فراموش بکنند. هرچه می توانند کار بکنند. تا می توانند کار و کوشش بکنند.